پروا اگر از عربده جوش نکردن، امشب چه خطر بود که می نوش نکردن. در تیغ زدن منت بسیار نهادند، بردند سر از دوش و سبک دوش نکردند. از تیرگی طره شبرنگ نظرها، پرواز در آن صبح بناگوش نکردند. داغ دل ما شعله فشان ماند به پیری، این شمع شب آخر شد و خاموش نکردند. روزی که به می زور و به نیشور نهفتند، اندیشه به کار خرد و هوش نکردند. گر داغ نهادند و دیگر درد فزودند، نازم که به هنگام فراموش نکردند. خون می خورم از حسن که این گنج روان را، در کار تهی دستی آغوش نکردند. اکنون خطری نیست که تا پر نشد از دل، خود شاه زنخدان تو خس پوش نکردند. گر خود به غلامی نپذیرند گدا باش، بر در بزن آن حلقه که در گوش نکردند. غالب ز تو آن باده که خود گفت نظیری، در کاسه ما باده سرجوش نکردند.